تا حالا روغن دنبه خونگی درست کردین؟ ما بهتون یاد میدیم چطور یه روغن بدون بو و پرخاصیت درست کنید. با اکوکوک همراه باشید. 2 کیلو دنبه رو چرخ کنین. اگه چرخ گوش ندارید با چاقو ریز ریز کنید. داخل قابلمه بریزین و روی حرارت متوسط بذارید. نصف لیوان سرکه سفید، نصف لیوان ماست. کاملا با هم مخلوط کنید. درش رو ببندید. وقتی کمی آب انداخته بود، چند شاخه رزماری تازه یا خشک، 1 عدد سیب خرد شده، 1 دونه چوب دارچین، چند دانه هل رو داخل یه تکه پارچه‌ای تمیز قرار بدید و درش رو محکم ببندید و اضافه کنید. هر نیم ساعت هم بزنید تا ته نگیره. بعد از 3-4 ساعت که خوب روغن انداخت، از روی حرارت بردارید تا کمی خنک بشه. اول از صافی رد کنید و بعد هم روغن رو از یه پارچه تمیز رد کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. وقتی کامل خنک شد، یه شب داخل یخچال بذارید تا خودشو بگیره. این روغن خیلی برای بدن مفیده و با مصرفش به مرور از کبد چرب و چاقی نجات پیدا میکنید. علاوه بر این بسیار باصرفه است و خیلی راحت توی خونه میتونید درستش کنید. منتظر آموزش‌های بعدی ما باشید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.